چرا حکومت‌ها و نظام‌های مادام‌العمری محکوم به شکست هستند و مردود و مطرود محسوب می‌شوند؟ حکومت‌های مادام‌العمری حکومت‌ها و نظام‌هایی هستند که نظام حاکم هیچ گونه تاریخ انقضایی برای خود قائل نبوده و در نتیجه ملت از حق تعیین سرنوشت سیاسی خود برای همیشه محروم است و باید خود و نسل‌های بعدیشان تا ابد چنین نظامی را تحمل کنند و در صورت اعتراض هم محکوم به نابودی و محرومیت‌های اجتماعی باشند. از جمله چنین نظام‌هایی می‌توان به نظام شاهنشاهی و نظام اسلامی اشاره نمود که هیچ گونه پایان کار و جایگزینی برای خود متصور نیستند و این نسل و نسل‌های بعدی را محکوم به اطاعت از نظام خود می‌دانند. این بدون شک خیانت و تضییع حقوق این نسل و نسل‌های بعدی میباشد، به طوری که افراد وقتی به دنیا میآیند قبل از اینکه متولد بشوند تا پایان عمرشان برای آنها تصمیم گیری‌های سیاسی به عمل آمده و فقط باید چشمانشان به دست قدرتمداری باشد که لقمه نانی کف دست آنها بگذارد و بله بله قربان بگوید تا در گرسنگی و محرومیت بیش از حد باقی نماند. به عبارت دیگر در چنین نظامی انسان‌ها خود را در وضعیتی می‌بینند که قبل از تولدشان نسخه یک نظام سیاسی مادام‌العمری و دائمی برای آنها نوشته شده و این به معنای آن است که مملکت متعلق به افراد خاصی از جمله متعلق به شاه است و خاندان او. بنابراین بین نظام‌های مادام‌العمری و دموکراسی هیچ گونه سنخیتی وجود ندارد. اما اگر چنین ادعایی بشود باید از آنها پرسید مگر قرار است چنین نظامی فقط برای 4 سال بر مسند قدرت باشد؟ چرایی و علل وقوع انقلاب سال 57. این یک واقعیت مسلم است که در روزگاران قدیم در 4 گوشه جهان افراد زورمدار و جنگجو با زور بازوی خود اداره امور مملکت را به دست می گرفتند و تحت نام شاه بر اریکه قدرت می نشستند و تاج شاهی بر سر می گذاردند تا اینکه طی 2 قرن اخیر با روند رشد ذهنی انسان و تغییر صحنه زورمداری و شمشیرزنی و عدم نیاز به افراد قلدر و شمشیرزن، دوران پادشاهی که عبارت بود از سلطه فرد زورمدار با قدرت مطلقه منسوخ شد و به این ترتیب با چنین رشد فکری به تجربه درآمدن تاج و تخت و سلطنت و نظام شاهنشاهی جای خود را به اندیشه مداری و تخصص محوری داد. و یا اگر هم در جاهایی هنوز ادامه دارد به صورت نمادین و تشریفاتی درآمده و شاهان و امپراتورها تصمیم گیری کلان مملکتی را به عهده ملت واگذار نمودند. با فرارسیدن چنین عصری در 2 قرن اخیر ایران نیز روی به تجربه انقلاب مشروطیت نهاد تا بلکه بتواند از قدرت مطلق شاه بکاهد و اداره امور را به ملت واگذارد و شاه نقش نمادین داشته باشد. ولی متاسفانه انقلاب مشروطیت نتوانست در ایران پیاده شود و شاه اجازه نداد تا قدرت مطلق خود را به ملت واگذاری کند. به طوری که همچنان آحاد مختلف ملت هیچ گونه نقش سیاسی در اداره مملکت نداشتند و این فرمان ملوکانه بود که همچنان سرنوشت ملت را رقم میزد و تا زمان انقلاب سال 57 نیز ادامه یافت و موضوع قدرت مطلقه شاه و حکومت مادام‌العمری نظام شاهنشاهی از دلایل وقوع انقلاب 57 بود که مردم و به خصوص نسل جدید می‌دیدند که فاقد هر گونه اثرگذاری سیاسی هستند. و در واقع نظام‌های سیاسی مادام‌العمری و موروثی برای ملت حقی قائل نیست و همه باید مطیع اوامر ملوکانه باشند و در صورت مخالفت در بهترین حالت باید مملکت را ترک کنند. نظام اسلامی نیز که کلاه بزرگی بر سر ملت گذاشت و در هنگام رفراندوم و همه پرسی اعلام جمهوری اسلامی نموده و رأیگیری برگزار نمود و در پشت صحنه مشخص شد که ملت را فریب دادند. زیرا در پشت صحنه حکومت اسلامی مادام‌العمری را که در آن همه چیز تابع فرمان رهبری است به مردم تحمیل نمودند و نسل‌های بعدی را از حق مسلم خود و حیات سیاسی و حق انتخابشان محروم کردند.
در واقع نظام پادشاهی و سلطنت موروثی با نظام اسلامی که رهبر انتخابی داشته باشد نیز هیچ گونه فرقی ندارد و هر دوی اینها نسبت به آیندگان مرتکب خیانت و نقض حقوق مسلم آنها می‌شوند. بررسی علل وقوع انقلاب سال 57 می‌تواند چراغی برای پیدا کردن راه درست آینده باشد. این انقلاب در واقع از انقلاب مشروطیت آغاز شد، یعنی زمانی که با رشد فکری جوامع بشری در اکثر کشورهای دنیا به ویژه در غرب که پیشگام حرکت‌های نوین و روشنفکرانه بود، مهار قدرت مطلقه شاه مورد توجه قرار گرفت. آمریکا هم که کشوری تازه تأسیس و در بسیاری از نقاط دنیا جمهوریت و اداره پارلمانی برای خود جایی باز نموده و در برخی نقاط نیز که شاه و امپراتور به شدت سمبل باستانی داشتند، به صورت مقامات تشریفاتی درآمدند که نقش چندانی در اداره امور مملکت نداشته باشند. در ایران هم حرکت مترقی گذر از شاه مطلق و قدرت مطلقه آغاز شد و با مطرح شدن انقلاب مشروطیت آغاز و مجلس شورای ملی تشکیل شد، ولی توسط محمد علی شاه قاجار در تاریخ 2 تیر ماه 1287 خورشیدی مصادف با 23 ژوئن 1908 میلادی به توپ بسته شد. این واقعه که به یوم التوپ نیز معروف است، به دستور محمد علی شاه و توسط نیروهای بریگاد قزاق روسی به فرماندهی کلونل ولادیمیر لیاخوف انجام شد و منجر به پایان موقت مشروطیت و آغاز دوره استبداد جدیدی شد. به این ترتیب باز هم قدرت مطلقه شاه به قوت خود باقی ماند.